درود به دوستان عزیزم، امیدوارم سلامت جسم و روح همراه همیشگی شما باشه. ممکن است در مورد تستوسترون مطالبی خوانده یا شنیده باشید. ما در این ویدیو مطالب و نتایج تحقیقات جدیدی را میگوییم که به تازگی در مورد کمبود تستوسترون در بدن کشف گردیده است. علاوه بر آن، عوارض کمبود یا افزایش تستوسترون در بدن زنان و مردان و ارتباط آن با سلامتی را بیان خواهیم کرد. پس با ما باشید تا انتهای ویدیو. تستوسترون هورمونی جنسی است که در بدن انسان به ویژه در مردان و حتی در زنان نقش مهمی دارد. تحقیقات جدید نشان می‌دهد مردانی که تستوسترون پایینی دارند ممکن است در معرض خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی عروقی و مرگ باشند. در سالهای اخیر محققان و شرکت‌های داروسازی بر اثرات کمبود تستوسترون به ویژه در میان مردان تمرکز کردند. در واقع با افزایش سن در مردان سطح تستوسترون خون حدود 1 تا 2% در هر سال به تدریج کاهش می‌یابد. برخلاف کاهش نسبتاً سریع استروژن در زنان که باعث یائسگی می شود. با بالا رفتن سن بیضه‌ها سیگنال‌های کمتری از هیپوفیز برای تولید تستوسترون دریافت می‌کنند. در نتیجه تستوسترون کمتری تولید می‌کنند. علائم کمبود تستوسترون در مردان بالغ عبارتند از کاهش موی بدن و صورت، از دست دادن توده عضلانی، کاهش میل جنسی، ناتوانی جنسی، بیضه‌های کوچک، کاهش تعداد اسپرم و ناباروری، افزایش اندازه پستان‌ها، گرگرفتگی، تحریک پذیری، تمرکز ضعیف، افسردگی، از دست دادن موهای بدن، استخوان‌های شکننده و افزایش خطر شکستگی میباشند. تغییر سبک زندگی یا هورمون تراپی از درمانهای رایج تستوسترون پایین می باشد. در حالی که در باور اکثر مردم هورمون جنسی تستوسترون بیشتر با رشد ویژگی‌های مردانه و میل طبیعی به رابطه جنسی در مردان و زنان ارتباط دارد، اما نقش‌های دیگری از جمله افزایش حجم عضلات و استحکام استخوان‌ها را نیز ایفا می‌کند. آیا می‌دانستید تستوسترون در بدن از کلسترول ساخته می‌شود؟ با این وجود داشتن کلسترول بالا به این معنی نیست که تستوسترون شما بالا خواهد بود. سطح تستوسترون بیش از حد توسط غده هیپوفیز در مغز تنظیم و کنترل می شود. تستوسترون در زنان. اگر فکر می کردید که تستوسترون فقط در مردان مهم است، سخت در اشتباهید. تستوسترون در تخمدان‌ها و غدد فوق کلیوی زنان تولید می شود. تستوسترون یکی از آندروژن‌ها یا هورمون‌های جنسی مردانه در زنان است. این هورمون‌ها تأثیرات مهمی بر استحکام استخوان‌ها، عملکرد تخمدان‌ها و میل جنسی طبیعی در زنان دارند. تعادل مناسب بین تستوسترون و استروژن برای عملکرد طبیعی تخمدان‌ها مهم می‌باشند. آندروژن‌ها از جمله تستوسترون در عملکرد طبیعی مغز از جمله خلق و خو، میل جنسی و عملکرد شناختی نقش مهمی دارند. دانشمندان بر این باورند که این پیام‌رسان شیمیایی مهم احتمالاً کارکردهای دیگری نیز دارد که هنوز کشف نشدند. در واقع نتیجه مطالعه‌ای که در 13 می 2024 در ژورنال Annals of Internal Medicine چاپ شد، گزارش داد که داشتن سطوح پایین تستوسترون ممکن است بر خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی عروقی و مرگ ناشی از آن در مردان تأثیر بگذارد. در این پژوهش افرادی که تستوسترون بسیار پایینی داشتند بیشتر در معرض خطر مرگ ناشی از بیماری‌های قلبی عروقی بودند و این ممکن است به این دلیل باشد که تستوسترون پایین با برخی از عوامل خطر بیماری‌های قلبی عروقی مرتبط است. میزان تستوسترون با یک آزمایش خون ساده قابل تشخیص است. قبل از این مطالعه در مورد این سوال که آیا استفاده از هورمون تراپی برای بازگرداندن تستوسترون پایین به سطوح طبیعی میتواند بیماری‌های قلبی عروقی و خطر مرگ ناشی از سایر علل را افزایش دهد یا خیر، بحث‌هایی وجود داشت. نویسندگان مطالعه می‌خواستند بدانند که آیا تستوسترون پایین به خودی خود مردان را در معرض خطر این مشکلات سلامتی قرار می‌دهد یا خیر. بنابراین محققان استرالیایی، اروپایی و آمریکایی 11 مطالعه بر روی 24000 نفر انجام دادند تا ببینند تستوسترون چگونه بر خطر مرگ در مردان مسن تاثیر می‌گذارد. مردان انتخاب شده در مطالعه قبلا تستوسترون توتال خود را با استفاده از طیف سنجی جرمی اندازه‌گیری کرده بودند و حداقل 5 سال پیگیری شده بودند. محققان توانستند داده‌هایی را در مورد سطوح پایه هورمون‌های مختلف از جمله تستوسترون توتال، گلوبولین‌های متصل شده به هورمون جنسی، هورمون لوتئینیزه کننده، دیهیدروتستوسترون و استرادیول جمع‌آوری کنند. آنها سپس به دنبال هر گونه رابطه بین این
سطوح و خطر نسبی برای حوادث قلبی عروقی، مرگ‌های قلبی عروقی یا مرگ‌های ناشی از هر علتی بودند. پس از تجزیه و تحلیل داده‌ها، محققان دریافتند که مردان با تستوسترون توتال پایین، یعنی زیر 7.4 نانومول در لیتر یا 213 نانوگرم در دسیلیتر در معرض خطر بیشتری برای مرگ به هر دلیلی هستند. علاوه بر این، افرادی که سطح تستوسترون بسیار پایینی داشتند، یعنی زیر 5.3 نانومول در لیتر یا 153 نانوگرم در دسیلیتر در معرض خطر بیشتری برای مرگ بر اثر بیماری‌های قلبی عروقی بودند. چرا تستوسترون پایین ممکن است خطر مرگ را افزایش دهد؟ یکی از دلایلی که تستوسترون پایین ممکن است با ضعف سلامت همراه باشد، این واقعیت است که تستوسترون پایین منجر به توده عضلانی کمتر و تجمع چربی بیشتر در افراد می شود که هر دو از عوامل خطر بیماری‌های قلبی عروقی هستند. تستوسترون پایین با سایر مشکلات سلامت نیز همراه می شود که منجر به خطر بیشتر مرگ می شود. خطرات سلامتی ناشی از تستوسترون پایین: تستوسترون پایین در مردان منجر به کاهش میل جنسی، مشکل در نعوذ، کاهش تراکم استخوان، کاهش توده عضلانی، افزایش وزن، بدخلقی، خستگی و افسردگی می شود. علاوه بر این، وقتی که سطوح تستوسترون خون به مدت طولانی و مزمن پایین باشد، منجر به حملات قلبی، سکته مغزی و مرگ می شود. مردانی که کمبود تستوسترون دارند، علائم مرتبط با تستوسترون پایین را از خود بروز می دهند که با مصرف تستوسترون بهبود می‌یابند. به عنوان مثال، یک مرد مبتلا به پوکی استخوان و تستوسترون پایین می‌تواند با تستوسترون تراپی استحکام استخوان‌های خود را افزایش دهد و خطر شکستگی را کاهش دهد. اگرچه ممکن است عجیب باشد، اما زنان نیز ممکن است به علائم کمبود تستوسترون دچار شوند. به عنوان مثال، اگر در عملکرد غده هیپوفیز یا غدد فوق کلیوی زنان اختلال ایجاد شود، ممکن است به کاهش تولید تستوسترون دچار شوند. زنان مبتلا ممکن است میل جنسی کم، کاهش استحکام استخوان، تمرکز ضعیف یا افسردگی را تجربه کنند. آیا می‌دانستید مواقعی وجود دارد که تستوسترون پایین چیز بدی نیست؟ شایع‌ترین مورد آن احتمال سرطان پروستات است. تستوسترون ممکن است غده پروستات و سرطان پروستات را برای رشد تحریک کند. به همین دلیل است که داروهای کاهنده سطح تستوسترون مثل لوپرولید درمان رایج سرطان پروستات هستند. مردانی که جایگزین تستوسترون مصرف می‌کنند باید از نظر سرطان پروستات به شدت تحت نظر باشند. چگونه بفهمید که آیا تستوسترون پایینی دارید یا خیر؟ فقط به یک آزمایش خون ساده نیاز دارید. با این حال، اگر تستوسترون توتال پایینی دارید، ممکن است این آزمایش به آن اندازه دقیق نباشد. توصیه می شود تستوسترون در اواسط صبح اندازه‌گیری شود. این زمانی است که سطح تستوسترون خون به اوج خود میرسد. همچنین مهم است که بدانید دو نوع عدد تستوسترون در گزارش شما وجود دارد: توتال و فری. تستوسترون آزاد یا فری نوع زیستی و در دسترس تستوسترون است و به این معنی است که به راحتی میتوان از آن در بدن استفاده کرد. آزمایش تستوسترون توتال یا تام هم تستوسترون آزاد و هم آن چیزی که به پروتئین‌های خاصی در خون شما متصل است و فوراً برای استفاده در دسترس نیست را اندازه‌گیری می‌کند. آزمایش تستوسترون فری یا آزاد سطح تستوسترونی را که به هیچ پروتئینی متصل نیست و در جریان خون آزاد است اندازه‌گیری می‌کند. پزشک می‌تواند در تفسیر این که آیا نتایج آزمایش‌های تستوسترون شما خیلی کم است یا خیر به شما کمک کند. اگر سطح تستوسترون پایینی دارید، چه کاری باید انجام دهید؟ اگر سطح تستوسترون پایینی دارید، چندین کار وجود دارد که می توانید برای افزایش آن انجام دهید. از جمله کاهش وزن، داشتن خواب خوب، اجتناب از غذاهای فرآوری شده، سیگار نکشیدن، چون که سیگار کشیدن می تواند سطوح هورمون‌های زنانه را افزایش دهد. انجام ورزش‌های قلبی عروقی برای 30 تا 45 دقیقه و حداقل 3 بار در هفته. پرهیز از الکل، نوشیدن حداقل 2 لیتر آب در روز، خوردن 2 تا 4 عدد تخم مرغ همراه با زرده در هفته و اجتناب از محصولات سویا. برخی مکمل‌های خاص ممکن است بتوانند سطح تستوسترون شما را افزایش دهند، مانند ماکا، تریبولوز، ویتامین D3 و هورمون DHEA.
با این حال نباید بدون نظارت پزشک از هورمون DHEA یا دهیدرو اپی آندروسترون استفاده کنید، زیرا در صورت ابتلا به سرطان پروستات ممکن است سبب وخیم شدن آن شود. همچنین باید از مصرف مکمل‌های حاوی ترکیبات استروژنی مانند بیوفلاونوئیدها نیز خودداری کنید. اگر اقدامات طبیعی برای افزایش سطح تستوسترون خون به شما کمک نکرد، پزشک می‌تواند نسخه‌ای برای تستوسترون تراپی به شما ارائه دهد. نسخه را می‌توان به صورت خوراکی، تزریقی، کرم، ژل یا پدهای حاوی تستوسترون که روی پوست چسبانیده می‌شود تجویز کرد. برخلاف تصور خیلی‌ها، اگر سطح تستوسترون از حد طبیعی بالاتر باشد، مشکلات جدی برای بدن به وجود می‌آید. مشکلات مرتبط با سطوح بالای تستوسترون در مردان عبارتند از این موارد میباشد: کم شدن تعداد اسپرم، کوچک شدن بیضه ها و ناتوانی جنسی که عجیب به نظر میرسد اما واقعیت دارد، آسیب عضله قلب و افزایش خطر حمله قلبی، بزرگ شدن پروستات به همراه مشکل در ادرار کردن، آکنه، بیماری های کبدی، احتباس مایعات در بدن به همراه ورم پاها، افزایش وزن که شاید تا حدی به افزایش اشتها مرتبط باشد، فشار خون بالا، بیخوابی، سر درد، افزایش توده عضلانی، افزایش خطر لخته شدن خون، کاهش رشد در نوجوانان، رفتار پرخاشگرانه غیر مشخص، نوسانات خلقی، سرخوشی، تحریک پذیری، اختلال در قضاوت و هذیان. در میان زنان شاید شایع‌ترین اثر سطح بالای تستوسترون سندرم تخمدان پلیکیستیک باشد. این بیماری یعنی سندرم تخمدان پلیکیستیک شایع است و 6 تا 10% از زنان یائسه را تحت تاثیر قرار می‌دهد که در آن تخمدان زنان مبتلا حاوی کیست‌های متعدد می‌شود. علائم تستوسترون بالا در زنان علاوه بر سندرم تخمدان پلیکیستیک شامل پریودهای نامنظم، کاهش باروری، موهای زائد یا درشت در صورت، اندام‌ها، تنه و ناحیه شرمگاهی، تاسی با الگوی مردانه، پوست تیره و ضخیم، افزایش وزن، افسردگی و اضطراب است. یکی از درمانهای موجود برای بسیاری از این مشکلات اسپیرونولاکتون است. اسپیرونولاکتون نوعی داروی دیورتیک یا ادرارآور است که عملکرد هورمون‌های جنسی مردانه را مسدود می‌کند. زنانی که سطح تستوسترون بالایی دارند به دلیل بیماری یا مصرف دارو ممکن است علاوه بر بسیاری از مشکلاتی که مردان ممکن است داشته باشند، کاهش سایز پستان‌ها و بم شدن صدا را نیز تجربه کنند. اگر شما در خانواده یا دوستانتان سابقه ابتلا به تستوسترون پایین و عوارض آن را دارید، برای ما بنویسید که چگونه مطلع شدید و چه کاری برای درمان انجام دادید. خیلی ممنون از اینکه تا آخر ویدیو همراه من بودید. لطفاً برای آگاهی و اطلاع عزیزان و دوستانتان ویدیو را با آنها به اشتراک بگذارید. لایک و کامنت یادتون نره. دوستتون دارم. بدرود.